بسم الله الرحمن الرحیم. میریم به درس ما. امروز بخش چی را میخوانیم؟ دیتا به معنای اطلاعات تصفیه نشده یا اطلاعات خام. صحیح نیست؟ بعضیا داتا میگن، بعضیا دیتا میگن. یعنی معلوماتی است که پروسس نمیشده باشه، در اینجا میتونین بیارینش، بعد از او به یک اطلاعات به معنی یا یک اطلاعات مشخص تبدیل کنین. موضوع شکل انفارمیشن هم میشنه. خب در عموم در این قسمت یک منو است. یک منو است که دیتا اطلاعات میگیرین از بیرون، از برنامه مختلف داخل صفحه اکسل میسازین و روی از او کارهای مختلف اداری یا موضوعات مختلف دیگه تان اجرا میکنین. در قدم اول گفته گیت اکسترنال دیتا. اکسترنال یعنی بیرون. صحیح؟ از اکسترنال یعنی از منابع بیرونی، از اکسس میخواین. پس باید برنامه اکسس بلد باشی که تو در اکسس اطلاعات داشته باشی و اگر بلد هم نباشی مشکل نیست. اینجا ما برنامه اکسس داریم، انتخابش میکنیم، بعد از اون میگه خب پاسورد داره، میگه من پاسوردش هم درج میکنم. ضرور نیست که کلش پاسورد داشته باشه. خب پورم پاسورد درج کردیم، مشکلی نیست. این استودنت انفارمیشن میخوایم که اینمی جدول اطلاعاتش برای ما بیاره داخل صفحه چی؟ داخل صفحه اکسل. آورد یا نآورد؟ خدا اونجا خالی بود، چیزی نوشته نبود، اما خود جدول ساختارش مکمل آورده. درست است؟ دیگه چی داریم؟ بعد از او در دیتا میریم. بعد از او گفته فرام وب. اگر از صفحات وبسایت میخوایم، کدام وبسایت، کدام آدرس، باید آدرسش دقیق شما بفهمین. بازم اطلاعات میتونین در این صفحه بیارین. مثلا من نوشته میکنم W3 school باشه که اگر از اینجا ما بتونیم چیزی رو بیاریم W3 school بقیه با گوگل بریم. هم باز نمیکنه. خب اگر آدرس وبسایت دقیق میفهمین اونجا درج کنین. بعد از اون میتونین اطلاعات صفحه وبسایت بیارین داخل صفحه اکسل. دیگه چی از فرام تکست، از صفحه نوتپد. یعنی حتی میتونین از صفحه نوتپد هم اگر یک لیست اطلاعات باشه، مثلا من اینجا یک صفحه نوتپد ایجاد میکنم برای شما واضح شود به نام لیست و بعد از اون خب چیزی نیست داخل از اون صفحه نه. یک باری صفحه را چی میکنیم؟ خانه پوری میکنیم. یک چند موضوع داخل که خانه پوری نمیشه اما تگ لیست نوشته کنیم. بس مثلا احمد، عمر، طاهر، فواد، کریم، دیگه چی باشه؟ تمیم، امید، امود، دیگه چی باشه؟ مصور، دیگه نوشته میکنیم فایق و بعد از او سیو میکنیم. درست است؟ و کلوز و سپس امپورت میکنیم. میگیم نکست و خب یک فنش بگوین خودش میفهمه که چی کار کنم. تمام لیست آورد اینجا. دیگه چی خوبی داره؟ زمانی که شما میرین در قسمت داکومنت، در بخش اینجا بریم در داکومنت و در لیست تغییرات بیاریم. مثلا چند فرد دیگر اضافه کردیم. نوشته کردیم که مثلا تمیم. تمیم خواسته کی باشه؟ نام بگیرین. یکم طاهر هم هسته. زهیر جان، فرهاد، رحیم، فرید، دیگه بس. در قسمت بالا میریم تا میدونیم نوشته میکنیم مثلا پروگرامی که میخوانه. نه چی؟ پروگرام. خب پایین میریم در این قسمت میگیم تب زده شده، باید فاصله بگیره. برنامه ورد. دیگه چی میخوانه؟ اکسل، اکسس. دیگه چی باشه؟ HTML. صحیح نه؟ HTML. باز انتر تا میدونیم پاورپوینت. بعد از کلوز سیو میگه میره. میم در اکسل. حالا ببینین تغییرات آمد اونجا، اما اینجا چیزی نامده. باز رفرش میکنیم. این همی لیسته آمد. دیگه کاپی پیست هم ضرورت نیست. تو جای خودم میفهمم مستقیم در جای خود انتقال میده. شاید در ذهن شما میگشتی سوال که
کاپی پیستش میکنیم، چرا از این طریق امپورت کنیم؟ اما باز در کاپی پیست به این شکل نمیگه، تغییرات بیاری جا متومات بیار. یا رقم دیگه من پیست اسپیشال، اما پیست اسپیشال اما این نتیجه رو نمیده، اون با شکل عکس میگیردش، شکل عکس میگیره. خواستم که موضوعات هم پیش از پیش بردان حل شده که پیست اسپیشال هم خواهی کارم میکنه. نه دیگه چی داریم؟ from other source. other دیگه other هست، بیرون هست. باز اسکیول سرور گفته structure query language analyzing services audit است، دیگه XML است، دیتا کانکشن است، مایکروسافت کیوری، بسیار منابع بزرگ دیگه است که ما شما میتونیم از اینجا هم اطلاعات در اینجا وارد بسازیم. بسیار منابع است، یعنی یکش به اون شکل بود، اینجا یک ادر بود، اینجا که به دیگه from Excel، from CVS، from چیست؟ CSV، from XML، from text، from folder، باز دیگه دیتابیس ها را آورده. بسیار دیتابیس های قوی و تواناست. آزور سایت مایکروسافت آنلاین است، دیگه from online services، from other source، باز گفتم منابع مختلف دیگر هم. اگر میخواین که از یک صفحه اکسل هم بگیرین میتونین، و دیگه شبالت نیست، این هنوز درست است، برنامه دیتابیس است. اینجا ببینین یکمی که سر سیستم فشار همه میم در این قسمت این از این درایو میگیم که این جدول اکسل هم وارد از این صفحه بساز. دیگه کیوری است، تا کی بیای آماده شود. کیوری یعنی که نشان میده که از کدام منابع اطلاعات شما گرفتین. from table از جدول اطلاعات میگیرین و دیگه شما است recent منابعی که قبلا وارد کردین، یعنی از جایی که شما اطلاعات گرفتین. این هم شیت یک است، میگم بله این شیت برای ما بیار داخل صفحه، لودش کو، درست است؟ لود بارگیری رو میگن. خب تمام اطلاعاتی که داخل از اونجا بود آوردش داخل صفحه اکسل ما، درست است دوستا؟ به این شکل فهمیده شد؟ این دیگه در جای خودش است. باز دیتا میرین دیگه رفرش به خاطر تازه سازی است، صحیح نه؟ و دیگه چی داریم بعد از اون؟ ریسنت، منابعی که قبلا استفاده کردی براتون نشان میده. یعنی این صفحه‌ای است که قبلا استفاده شده، درسته؟ میتونین کلیر اند پنیتین، پس حذفشان کنین. کانکشن ارتباط تا نشان میده با دیتابیس یک، با کیوری اکسل و با لیست ارتباط داری، میتونی ارتباط قطع کنی. و رفرش هم به خاطر از که شما میگه وقتی رفرش میکنین این رفرش ها سیف کنه روندش، هر وقتی که رفرش میکنین نام فایل پرسان میکنه، یا 60 دقیقه بعد خودش رفرش کنه، یا هر باره که فایل اوپن کردین خودش اتومات رفرش ردیف و کالم و فرمت و این چیزا رو هم گفته وقت رفرش در نظر بگیره، چیزای اضافه‌گیش حذف کنه، تو یک قوانین گفته. اینی بود بخش گرفتن اطلاعات از منابع بیرونی. دیگه بخش چی است؟ اینجا سورت میکنه، ترتیب میکنه از A و زید و زید به A، و اینجا میتونید شما نظر به عنوان دلخواهتان مثلا کالم ای یا کالم دی چی شود؟ ترتیب شود. و فیلتر هم یادتان است از بین پروگرام ها مثلا میگفتیم دیگه برنامه رو نشان نده، تنها اینیام رفته در لیست پاورپوینت تنها نشان میده. این موضوع فیلتر بود که دمینه هم خواندین. ادوانس امروز نه، بس فردا بخیر میخوانیم.